مامان چی شده؟ خوبین؟ آره، چرا بد باشم؟ هیچی، همینجوری. اشر فقط داشت حالمو میپرسید. اما من بازم دعواش کردم. آخه این دیگه چه وضعشه؟ اگه یه وقت شاهین باد می بود چی؟ اگه شاهین همراه هم می بود که اصلا اشر با هم حرف نمیزد. آره اونم همینو گفت. خب من دیگه برم برات غذا گرم کنم که بخوری. من چند بار بهت بگم اینا رو بردار و زیرشونم تمیز کن. ببین چقدر زیرشون گرد و خاکه. چشم خانم جان. برو تختو مرتب کن. چی کار میکنی؟ منم همینو میخوام از شما بپرسم که داری چی کار میکنی؟ چی میخوای بگی؟ برای خواهر دخترتون که خوب پول خرج میکنید، اما وقتی من بهتون میگم که منو ببرید درمان کنید، منم دوست دارم مادر بشم، اون وقت شما هزار جور بهانه میارید. اصلا بیاین یه کاری دیگه بکنید. این خونه رو بفروشید و پولشو بدید به خواهر دخترتون، بعداً برید پیش همون زن مورد علاقتون زهرا. من خوب فهمیدم شما از عمد میخواستین که من بچه دار نشم. منظورت از این حرفا چیه؟ من عمدن میخواستم. آره، چون با بچه دار شدنمون رابطمون مستحکم تر میشد، مگه نه؟ ممکن بود بچه‌مون مثل زنجیر دست و پامونو میبست. اون وقت نمیتونستید منو راحت ول کنید. ولی حالا هر جور که دلتون میخواد میتونید رفتار کنید. میتونید با زن اولتون در ملأ عام ملاقات کنید، تنها فرزندتون رو ببینید و هر چقدر که دلتون میخواد براش پول خرج کنید. چرا هر روز الکی دعوا رو میندازی؟ بچه آینده ای من باید حق و حقوقی داشته باشه، پس شما نمیتونید فقط برای ربا پول خرج کنید. من خیلی خوب فهمیدم شما میخواید منو دور بندازید، فقط دنبال یه فرصتین. این چه حرفیه که داری میزنی؟ من میخوام دیگه طلاق بگیرم. دیگه نمیتونم این چیزا رو تحمل کنم. اصلا یه کار دیگه میکنم، خودم میرم. وایسا، یه لحظه اینجا بشین، الان برمیگردم. بگیر، بخونش. اگه تو مادر می شدی، نه تو و نه بچت جون سالم به در نمی بردین. من اینو 11 سال پیش متوجه شدم. اصلا نمی شد کاری کرد، چون مشکلت چیز دیگه بود. من هر روز مجبور می شدم تو شیر و آب میوت داروهاتو بریزم تا تو چیزی نفهمی. اگه میخواستم ترکت کنم با این حساب خیلی فرصتهای خوبی داشتم. زهرا به خاطر تو ازم دور شد، ولی من دوست نداشتم که تو به خاطر من تنها بمونی، چون که زهرا حداقل ربابو داشت، ولی تو هیچ کیو نداشتی. حالا با دونستن همه چی هنوزم فکر میکنی من در حقت ظلم کردم؟ فقط همینو بهت بگم،
هرچی در توانم بود انجام دادم. من نمیخواستم تو از این چیزا با خبر بشی، اما تو کاری کردی که مجبور بشم بگم. دیگه حرفی برای گفتن ندارم. جنید، ها، معذرت میخوام چرا؟ به خاطر رفتاری که داشتم. چرا؟ مگه چه رفتاری کردی؟ چرا داری شرمندم میکنی؟ من کی باشم شرمندت کنم؟ هنوزم ازم دلخوری؟ چرا دلخور باشم؟ من هیچی نیست. جنید، من از پس مدیریت کردن این اتفاقات بر نمیام. من واقعا نمیفهمم باید چی کار کنم و چی کار نکنم. میدونم که همتون برای من نگرانید و مراقب منید، اما آخه من هنوز نتونستم اتفاقات رو حذف کنم. فقط به خاطر حرف بابام تصمیم گرفتم طلاق بگیرم، اما اون هنوز از ذهنم بیرون نرفته و نتونستم فراموشش کنم. جونی، تو که شرایط منو درک میکنی مگه نه؟ میدونم که هر کاری میکنی فقط به خاطر خوب شدن خودم، اما فراموش کردن همه چی برای من راحت نیست. شاید دختر عقب مونده ای نباشم، اما مثل بقیه دختران که میتونه عاشق بشه، رویا ببافه و اون عشقیو که به دست آورده برای خودش نگه داره. من از اون رویایی که برای خودم ساختم نمیتونم راحت رها بشم و بیام بیرون. من برای فراموش کردن همه چی به زمان نیاز دارم. لطفاً بهم زمان بدید. هر چقدر بخوای زمان داری، اما به اینم فکر کن که تو زندگی تنها کسی نیستی که داره رنج میکشه. اطرافیانت کسایی هن که میخوان تو رو خوشحال ببینن. خانوادت نگرانتن زویا، منتظرن تو مثل قبل بشی. یکیشونم منم. آره زویا، من نگرانم. خیلی وقت میخواستم اینو بهت بگم. جنید، من دیگه نمیتونم با کسی زندگی کنم. من کی گفتم میخوام باهات زندگی کنم؟ گفتم فقط منتظرم. اینجا رو ببین، همه چی به هم ریخته است.
رباب، بله. باید یه چیزی بهت بگم. چی بگی؟ راستش من راضیه رو پیدا کردم. رباب، همه اینا یه نقشه بوده. میدونی پشت این قضایا کی بود؟ همش کار مامانته. میدونم که باور نمی‌کنی. بهتر اینو گوش کنی. راستش آقا، خانم گفتن اگه کاریو که میگم بکنی بهت کلی پول میدم، ولی نمیدونستم که قراره گناه به این بزرگی رو انجام بدم. از اونجایی که من یه فقیرم برای پول طمع کردم، آقا لطفاً منو ببخشید. التماستون میکنم که به پلیس چیزی نگید. اینجوری آبروم میره. مامانم تازگی مرده. آقا معذرت میخوام، من هیچ تقصیری ندارم. من همه واقعیت رو بهتون گفتم. شما چی کار کردین ماما؟ من همش میگفتم که اشیر بیگناهه. چی کار کردین ماما؟ آخه چرا با من این کارو کردین؟ دخترم، منو ببخش. نمیتونم ببخشم، هرگز نمیبخشم. شما عشق منو ازم گرفتین مامان. شما منو نابود کردین. با این کارتون منو به خاک سیاه نشوندین. چرا با من این کارو کردین؟ چرا این کارو کردین؟ چی شده مامان؟ تو خوبی؟ من خوبم. شما حالتون خوبه؟ آره خوبم. حتما کابوس دیدین نه؟ آره شاید کابوس بوده. آره، بهتره بخوابین. تو چرا هنوز بیداری؟ بیدار موندن زیاد خوب نیست. منتظر تماس شاهین بودم، ولی اون از وقتی رفته منو فراموش کرده. چطور فراموش کرده؟ حتما سرش شلوغه، بهت زنگ میزنه. آخه چه کاری مهمتر از من داره که فراموشم کرده؟ خب شاید مرخصی کارش تموم شده، احتمالاً مستقیم برگشته سر کارش. خودت در جریانی که تایم کاری اجازه استفاده از گوشیو نداره. حداقل یه پیام که میتونست بده مامان. حتی یه پیامم بهم نداده. تو چرا نگرانی؟ من فردا با آبجی ساجده زنگ میزنم و احوال شاهینو میپرسم. خودم بهش زنگ میزنم و حرف میزنم، باشه؟ حالا بخواب. احتمالاً گرسنت شده باشه، میرم برات یه چیزی بیارم. نه من گرسنه نیستم. من خوبم. پس بخواب. باشه. مامان، اگه با اشر ازدواج میکردم اونم همچین رفتاری میداشت؟ دیگه باید زودتر بخوابی.
اشر؟ چرا گوشی تو شکستی؟ اگه اونو نمیشکوندم خودم میشکستم مامان. همه این روابط از هم میپاشید. این چه حرفیه که میزنی؟ شما درک نمیکنی. نمیخوامم درک کنم. اومدم صدات بزنم چون بابات باهات کار داره. میدونم مامان. اون منو نمیفهمه. حرف خودشو میزنه. الانم میخواد که نصیحتم کنه. اون باباته. اگر هرچی هم میگه برای خوبی خودته. دیگه خوبی وجود نداره. همش بدیه مامان. فقط بدی. اینقدر حرف نزن، برو پیش بابات. دیر نکن دیگه. تو که همش تو خونه ای. اونه که باید بره سر کار. مامان، تو این شرایط فقط شما رو کم داشتم. شما هم دیگه تیکه انداختن رو شروع کردی؟ من که تیکه بهت نمیندازم اشر. میخوام فقط اینو بگم که مادر پدر رو دوست دارن بچه هاشون بگردن، بگن، بخندن و شاد باشن. ما باید به خاطر پدر مادرشون خوش باشیم؟ پس خوشی خودمون چی میشه مامان؟ من که نمیتونم حریف تو بشم. برای همین به بابات گفتم صدات بزن و بهت بفهمونه. اگه دلت خواست بیا و حرف بزن، وگرنه بمون تو همین اتاقت. اما با این وضعیت جلوی من پیدات نشه. نمیتونم اینجوری ببینمت. نمیتونم. اشر، ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. سلام بابا. علیک السلام. جای شکرش باقی، حداقل احترام به بزرگتر رو فراموش نکردیم. حتما میخواین بگین فراموشش کنم. من نمیتونم فراموش کنم. دیگه زیاد شده. ازت میخوام این داستان عشق و عاشقی تو بندازی کنار. چرا؟ مگه چی شده؟ اون ازدواج کرده و داره مادر میشه. تو هم طلاق گرفتی، تازه از کارت هم بیکار شدی. دیگه منتظر چی هستی؟ باید حتما از این دنیا برم تا به خودت بیای. شایدم من پیش از شما از دنیا رفتم بابا. اینقدر حرفی علکی نزن. مگه شما به حرفای من توجه هم میکنین؟ به کدوم حرفت بی توجهی کردم؟ همه چیز برات فراهم شده. نه بابا، حرف از خواسته ها نیست. حرف من از اعتماده. شما اصلا بهم اعتماد ندارین. نه تنها شما بلکه هیچ کی بهم اعتماد نداره. پس زنده بمونم چیکار کنم؟ مشغول شو. من که میگم برگردی سر کارت بهتره. ذهنت که مشغول بشه اون وقت همه چی یادت میره. نگران نباشین بابا. توی حسابم انقدی پول هست که بتونم مراقب خودم و شما باشم. هر وقت نیاز به کار داشتم کارم پیدا میکنم. اما باری روی دوش شما نمیشه. دیگه حرفی هم از فراموشی رباب نزنین، چون جواب من منفیه. ربا؟ چی شده عزیزم؟ چرا اینقدر نگرانی؟ نه. ببینم شاهین چیزی بهت گفته؟ مامان، شاهین اصلا گوشیشو جواب نمیده.
خاله ساجد هم گوشیشو جواب نمیده. به نظرم یه اتفاقی افتاده مامان. عزیز دلم، اصلا نباید نگران باشی. نه برای خودت خوبه، نه برای بچت. پس چیکار کنم مامان؟ شاهین هنوز بهم زنگ نزده. یعنی نباید یه خبری بهم میداد؟ باشه، تو نگران نباش. من به آبجی ساجده زنگ میزنم. راستی شماره پدر شاهینو داری بدی؟ ولی اون که یه روز بعد عروسیمون رفت مامان. من احساس میکردم که اون اصلا پدر شاهین نیست. انگار که داشت نقش بازی میکرد. چی داری میگی؟ آره مامان، شاهین میگفت که پدر و مادرش از هم طلاق گرفتن و قرار پدرش فقط برای عروسیمون بیاد. اصلا نمیفهمم مامان. من خیلی گیج شدم. میدونین مامان، من یه چیزی ازتون پنهون کردم. چی؟ شاهین دوباره ازم پول خواست و منم از بابا پول گرفتم و بهش دادم. از کی؟ یه جوری ازم درخواست کرد که نتونستم بهش نبگم. چقدر پول خواست؟ 1 میلیارد پول. چی؟ تو 1 میلیارد پول از اشفاق گرفتی یا به من هیچی نگفتی؟ موضوع به این مهمی ها پنهون کردی؟ چی بهتون میگفتم مامان؟ اولم از شما پول گرفتم و بهش دادم. اون گفت همین که برسه لندن پولو برمیگردونه. مامان به نظرم مشکوکه. من فکر میکنم انگار اون کافیه. نیازی نیست به این چیزی الکی فکر کنی. اگه گفته که برمیگردونه پس حتما برمیگردونه. ولی حتی یه زنگم نزده. خاله ساجد کجاست مامان؟ تو نگران نباش. من یه کاری میکنم. موقع برگشتن از سر کار یه سر میرم خونشون. میفهمم که چه اتفاقی افتاده. باشه؟ نه مامان، شما جایی نری. من دیگه از همه چی میترسم. دلم خیلی داره شور میزنه مامان. باشه عزیزم، جایی نمیرم. مامان به نظرم یه جای کار میلنگه. حالا گریه نکن. بیا بریم داخل. بیا آفرین. رباب، الان حالت چطوره؟ زهرا خانم، با من بیاین بیرون. باشه خانم دکتر. با دکتر حرف میزنم. باشه، زود خوب میشی. شوهرشون کجاست؟ رفته لندن. همین 2 روز پیش رفته. باید تلاش کنید یا اونو بیارین اینجا یا ایشونو بفرستین پیشش. چی شده خانم دکتر؟ همه چی خوبه؟ آره همه چی خوبه، ولی اینجور که ایشون استرس داره و اول بارداریشون هم هست، میترسم مشکلی براش پیش بیاد. 3 ماه اول باید به خوبی بگذره. انشالله که چیزی نمیشه. امیدوارم منظورمو فهمیده باشی. مامان، میخوام برم خونه شاهین. عزیزم ولی تو که حالت خوب نیست. شما باید همین الان منو ببرید خونش. من نمیدونم. باشه، حالا بیا تو ماشین بشین. بیا. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که
هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. من میرم. نه، تو بشین، من خودم میرم. سلام آقا. سلام خانم. میخواستم برم خونه شاهین. اونا دیگه اینجا نیستن خانم. یعنی رفتن؟ بله رفتن. دیگه اینجا زندگی نمی‌کنن؟ نه خیر خانم، بهتون گفتم اینجا نیستن. مطمئن باشین دروغ نمیگم. ممنون. بفرمایید. خیلی خوب باشه. چی شد؟ چرا در رو باز نمی‌کنه؟ کسی خونه نیست. میگفت یکی از فامیلای آبجی فوت کرده، رفتن شهرستان تا چند روز دیگه هم برمیگردن. شاید برای همین آبجی گوشیشو جواب نمیده. ولی شاهین که باید به من زنگ میزد، نه مامان؟ زنگ میزنه. کی زنگ میزنه؟ وقتی من بمیرم؟ اینجوری نگو، من یه کاریش میکنم. دیگه باش حرف نمیزنم. مامان منو ببرین خونه. میخوام برم خونه. باشه، میریم بالا. الان برات یه سوپ درست میکنم تا کاملا خوب بشی. بریم. بیا. خوبه، بیا. آفرین. مامان من رباب. مامان سرم داره گیج میره، دیگه نمیتونم برم بالا. نمیتونم. یه ذره سعی کن دخترم. چی شده؟ آبجی رئیس خونه است؟ نه، مامان رفته خونه یه فری. حال رباب خوب نیست، میخواستم چند لحظه ببرمش اونجا. آره ببریدش، مشکلی نیست. رباب پاشو عزیزم، باشه، آفرین. پاشو عزیزم. ببین یه لحظه. رباب یه پالش. خب یه عزیزم. مراقبش. آروم. خب دراز بکش. آروم دراز بکش. برات آب میوه بیارم؟ ها؟ بعدش حالت بهتر میشه. باشه؟ اشر؟ بله. لطفاً چند لحظه کنارش باش. من میرم آب میوه براش بیارم. الان برمیگردم دخترم. رباب دراز بکش. مامانم کجاست؟ نیازی نیست بترسی، اصلا چیزی نیست. زندهی خودش گفت که اینجا باشم کنار تو. رفت برات آب میوه بیاره. من دیگه باید برم بالا. نه بمون. من از اینجا میرم، تو لطفاً استراحت کن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. سلام داداش، خوبی؟ تو کی اومدی؟ همین الان اومدم. گفتم مامانو برسونم و تو رو هم ببینم. عجب. خب شروع کن فری. چی رو شروع کنم؟ اومدی نصیحتم کنی مگه نه؟ مامان که از نصیحتم خسته شده.
از بس گفت مراقب باش، برو بیرون. چرا؟ مثل مجنونا دیوونه شدی. باشه همه کارا رو انجام میدم، همشو، ولی یه کارو نمیتونم انجام بدم. ربابو فراموش نمیکنم. داداش زویا، تو اینجا نشستی؟ همه ی خونه رو دنبالت گشتم. مزاحمت که نشدم. نه اصلا اینطوری نیست زینب. باشه پس بدو زود آماده شو بریم. کجا بریم؟ همینجوری میریم بیرون، یه فیلم میبینیم، یه چیزی هم میخوریم، بعدش هم میتونیم خرید کنیم. حوصله‌شو ندارم. کافیه دیگه زویا، تو دنیا چیزای دیگه هم هست. از این محدودیت خودتو بکش بیرون. تو و جنید چقدر حرفاتون شبیه همه. گفتی جنید، راستی اون پسردایی جذابت کجاست؟ چرا؟ باهاش کاری داری؟ میخواستم از اون چایی خوشمزش بخورم. حالا کجا داری میری؟ آماده نشم؟ باشه برو زود بیا. زویا زود آماده شو بریم. اول فیلم میبینیم بعد شام میخوریم. اول اینکه من زینبم و دوما این برنامه منه. ببخشید، فکر کردم زویاست. حالتون چطوره؟ من کاملا خوبم. شما میتونید با همون بیاین بیرون. شما میبرینش بیرون؟ این که خوبه. زویا بیرون بیاد حالا هواشم عوض میشه. منم برای همین میخوام ببرمش. دوست خوب به این میگن. ببینم شما با همون میاین؟ نه، یه روز دیگه. شما مراقبش باشین. و شما مراقب خودتون. بله؟ آره حتما. مامان جون، از شاهین خبری نشد؟ چرا؟ با خانم جبار حرف زدم. اون فردا میره لندن و راجع به شاهین همه چی رو معلوم میکنه. هیچی رو معلوم نمیکنه. امروز همه چی رو میفهمم. فردا خبرش برام میاد. 6 ماه دارم همین چیزا رو میشنوم. امروز فلانی با اون حرف زده، فردا فلانی باهاش حرف میزنه. دیگه گوشم از این حرفای دروغ پر شده مامان. شما همه چی رو میدونین و ازم پنهون میکنین. نه رباب، ازم دور شی. دیگه هیچ کدوم از حرفاتون رو قبول ندارم مامان. من خودم شاهین رو پیدا میکنم. من به کمک هیچ کس نیاز ندارم. نیاز ندارم. رباب؟ رباب؟
میخوام برم داخل خاله ساجده رو ببینم. خانم کسی اینجا نیست، از اینجا رفتن. باشه، پس هر کی اینجا زندگی میکنه میخوام ببینمش. چی شده؟ اومده بودم که خاله ساجده رو ببینم. راستش من عروسشونم، همسر شاهین. میخواستم ببینمشون اما نگهبان میگه ولی اونا که از اینجا رفتن. اونا برای چند ماه خونه رو اجاره کرده بودن. از یه شهر دیگه اومده بودن. یه مادر و پسر بودن فکر کنم. فقط میدونم برای درمان مامانش اومده بودن تو این شهر. چطور شد؟ راننده زود باش، باید ببریمش بیمارستان. خانم خوبین؟ لطفا بلند شین. آبجی رئیسه؟ کجا این؟ آبجی رئیسه؟ خدای خیره، چی شده زن؟ اشر کجاست؟ حرف بزن بگو ببینم چی شده. رباب خونه نیست، گوشیشم خونه جا گذاشته و سویچ ماشینم نیست. یعنی چی؟ با این وضعش کجا رفته؟ نمیدونم، شما به اشر بگین سویچ ماشین رو بده، میرم دنبالش بگردم. ببینم به اشفاق خبر دادی؟ نه. اشر پسرم سویچو به زنداییت بده. اصلا یه کاری بکن، اشرم با خودت ببر. نه، من خودم دنبالش میگردم. زندگی با این وضع چطور میتونید رانندگی کنید؟ منم همراهتون میام. خودم میتونم. پسرم برو ماشین رو روشن کن. آبجی گفتم که خودم میتونم. این مسئله به تو چه ارتباطی داره؟ من میخوام به رباب کمک کنم، همین. هیچ نیازی نیست. هرچی پیدا کردی و بده به من. از این مسئله دور باش. آخه چرا؟ چون من دارم میگم. چرا این کارو میکنید؟ یعنی شما نمیخواید که شاهین دوباره به زندگی رباب برگرده؟ آخه بیشتر از من کی میخواد که شاهین دوباره به زندگی رباب برگرده؟ اما الان تو این شرایط نمیخوام اصلا رباب از شاهین امیدی داشته باشه. آخه از کجا باید بدونم که شاهین در حال حاضر داره چی کار میکنه؟ از کجا معلوم که مجرمه؟ یا قبلا ازدواج کرده؟ ممکنه بعد از رباب دوباره ازدواج کرده باشه. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.